خیلی هم حالگیریه، خیلی حالگیریه. یعنی یه عمر مثلا آرش دوستته، حالا رفیقته، هر کی بهت میگه بابا به خدا ابعاد بالاتر وجود دارن، مرگ وجود داره، تو نابود نمیشی، تو به شکل یک بدن لطیفتر در میای، انرژی نابود نمیشه بلکه از حالتی به حالت دیگه تبدیل میشه عزیز دل. و بعد میری و بعد میبینی ای بابا بدن من که اونجا افتاده، پس من اینجا چی کار میکنم؟ آرش گفته بود. بعد دونه دونه چیزایی که من از بعد از مرگ براتون تعریف کردم و دونه دونه میبینید. اینجا همون اتاق محاسبه ارتعاشه، اینجا نمیدونم این چیه، اینجا اینه. و خب این البته اونجا به دردتون میخوره، چون معلومه که کسی که از قبل یه اطلاعاتی داره کلی از بقیه جلوتره و کمتر گیج میزنه. حالا اثر ماهوی هم داره اون بماند، اثر کارکرد کننده هم داره، یعنی اینکه به دردتون میخوره. همینی که شما اسم این که آسانسور بین آسمانی به گوشتون خورده باشه، وقتی توش برید بعد میگید این آسانسور بین آسمانیه. میدونید اینا رو وقتی متوجه میشید که بعد تجربهش که میکنید، بعد کلی از بقیه جلوتر ارتعاش شما، و اون وقته که آدم دلش میگیره که چقدر من فکر میکردم زرنگم، چقدر فکر میکردم من همه چیز رو میدونم، در حالی که خیلی چیزا بود که من ساده لوحانه ازش عبور کردم. الان اگر هر کدومتون جای من بودی، یعنی واقعا الان اصلا نمیتونستید حرف بزنید، چرا به اینکه بخواید حالا جلسه شرکت کنید و اینها. ولی واقعیت اینه که میدونید یه مسیری جلو راهمونه، بیرون بازی هم نمیتونیم بریم. ما فقط یه گزینه داریم که گزینه درسته، اون اینه که بازی رو تمومش کنیم. و خیلی هم کار سختیه دوستای گلم، یعنی باور کنید، فکر نکنید استاد از حال شما با خبر نیست، فکر نکنید خادمتون آرش تخم دو زرده میذاره، نه عزیزای دلم. ولی باید دووم بیاری دوست خوبم، باید مقاومت کنی، قربونت برم، ازت خواهش میکنم کم نیار. میدونم زندگی سختتر هم خواهد شد برای یه مدت معدودی موقت، ولی باید عبور کنی عزیز دلم، قربونت برم دوست خوبم. من جز تو کسی رو بعد خدا ندارم و تو هم اگه من رو خادم خودت بدونی، ماها غیر همدیگه کسی رو نداریم و باور دارم که باید با کمک هم این مسیر رو بریم. دوستای خوبم، فرق ما تو فدراسیون با بقیه گروه ها اینه که ما غمخوار هم دیگه ایم، ما یار و پشتیبان و آغوش باز برای همدیگه هستیم. ما فقط بیرون با هم در ارتباط نیستیم، در درون هم به هم وصلیم. من که اینجوری هم به تک تکتون حقیقتا و عاشقانه حاضرم هر بهایی رو پرداخت کنم اگر بتونه گره‌گشا باشه برای جیگرگوشه ها. و امیدوارم خداوند این افتخار رو به من بده و من کمترین بی‌لیاقت قابل باشم که بتونم لبخندی به لبتون بیارم، یا حالتون بهتر باشه، یا یه جاهایی مشورت دنیا دیدگی، یا به قول دوست دیگرمون اخرا دیدگی باعث بشه که بتونم
یه جاهایی مشورت های کوچولویی بهتون بدم که ایمان دارم که اون باید اونجوری انجام بشه و شما رو حساب لطفی که به من دارید گوش بدید به خاطر خودتون. من خدا رو شاهد میگیرم دغدغه من فقط برای خودتونه. من برای خودم هیچی از شما نمیخوام، هیچی، ولی میدونم که راه سعادت شما چجوریه و دل من نمیاد بیخیال باشم. باور کنید خیلی خوش میگذره اگر آدم بیخیالی تا کنه، راحت اصلا. ولی یه چیزایی هست که از آدم بر نمیاد، تو ذات هر کس باید باشه. من همین امشبی که پیش شما هستم یک برادر، یک شوالیه، یک سردار، یک رفیق واقعی رو از دست دادم و ولی میدونید موقته. درسته دلتنگی، درسته دلتنگی دوری، فاصله‌ای که تا او رو در آغوش بگیری خب آدم رو اذیت میکنه، مثل از دست دادن عزیزان، ولی میدونی که دوباره میبینیش. به قول سیاوش میگه توی دنیایی که آدمک نداره. آدمک یعنی آدمهای کوچک، آدمهای پست.